یک ساکن ناحیه فرخار که از حساب انتقال پول پسر مهاجرش از روسیه روز میگذرانید غیر منتظره خود صاحب یک جایزه پولی شد. اولیاقل نظیرمدوف ساکن 59 ساله ناحیه فرخار در صحبت با رادیو آزادی گفت مبلغ 50,000 سومانی در حال نصیب او گردید که وی از هیچ اکسیه بانکی آگاه نبود و نمیدانست که در بانک ها چنین اقدام صورت میگیرد. جناب نظیرمدوف میگوید با چاره‌داری مشغول است و از 3 پسرش تنها یک فرزند 24 سالش در مهاجرت کاری در روسیه قرار دارد. او میگوید آخر ماه اکتبر از یک زنگ تلفنی کارمندان بانک آگاه شده است که در کدام آزمون برنده جایزه پولی شده است. وی میگوید هم بانک پاس ہوتن باشو یا سه تجربه میکنند دیگه امور اول میگن 5,000 10,000 هم خیلی روی رقم تسلیم روی نمیکنه روی کورشم پاسو نمیکنه روی نمیکنه. وی گفت که در نهایت جایزه پولی خود را رفته از شعبه بانک در ناحیه واسط دسترس کرده است. اولیاقل نظیرمدوف میگوید که بعد گرفتن این مبلغ 40,000 سومونیش را دپازیت کرده در بانک با نیت خانه‌دار کردن فرزندانشان ذخیره کرده است. از آنکه پدر ناگهان صاحب جایزه پولی بانک شد، خود فیضعلی پسر 24 ساله اولیاقل نظیرمدوف هم از مسکو خرسندی میکند. او بعد ختم مکتب میانه رو به مهاجرت کاری آورد و در تمام این سالها از بارکشی و عرابه‌کشی تا ساختمان هر کاری را که از دستش میآید انجام میدهد. در یک صحبت کتبی با رادیو آزادی فیضعلی نظیرمدوف گفت که تا 2 ماه پیش در ولایت ولادیمیر کار میکرد و از آنجا به مسکو کوچید. میگوید در ساختمان کار میکند و درآمد در پایتخت روسیه نظر به مناطق دیگر بهتر است. وی گفت ماه از 2.5 تا 10,000 روبل روسی درآمد خود را به پدر میفرستد تا که آنها توانند زندگی خود را پیش برند. تقدیم جایزه پولی بانکی به یک ساکن ناحیه فرخار در حالی است که بانک های تاجیکستان در چند سال اخیر دچار بحران جدی شده حداقل 4 بانک توان پرداخت پذیری را از دست دادند. مسئولین بانک اسخط میگویند در شرایط بحرانی تلاش کردند از راه یک چنین اکسیت درآمدهای مالی خود را بهبود بخشند و مردم را از راه آزمون و جایزه به جلب مبلغ‌ها به این بانک تشویق کنند. ولی کارشناسان میگویند در پی دچار مشکلی مالی شدن بانک های کشور اعتماد مردم به ساختارهای مالی خیلی کاهش یافت